سلام بچه ها، خوش اومدید به این ویدیو. بذار بشینم، خیلی وقت ویدیو درست نکردم. فکر میکنم یه ماهی هست. بذار موهام درست کنم. یه ماهی هست ویدیو درست نکردم. خیلی درگیر یه کاری بودم و خودم هم کرونا گرفته بودم چند روز پیش. یعنی تقریبا 2 هفته هست تازه الان صدام باز شده. صدام گرفته بود، نمیتونستم صحبت کنم. تازه هنوز اون خلطه و یا اون عفونت توی این قسمت هست، احساس میکنم. یه دودی، یه چیزی که میاد سمت من سرفه میکنم. خب این هنوز خوب نشدم و سعی میکنم امروز ویدیو رو بسازم و برای شما تهیه کنم و بذارم توی کانال. میبینید که هنوز سرفه رو دارم. امروز هم یه دوتا مهمون داریم. بذارید مهمونامون هم نشون بدم. اولش اومدن سمت من، بعد دیدن نه من خیلی چیزم الان ولکنه منم نیستم. ویدیوی شورتشو درست کردم، نشون دادم. خیلی دوستشون دارم، خیلی هم بزرگی هست. اینا سیای گلن اومدن سمت من و از من گارد گرفتن. شروع کردم به پارس کردن. دوتا سنگ پرتاب کردم و گفتم برید، من ازتون نمیترسم. یه نون خوش داشتم، نون خوش بهشون دادم و یکم پروبی. ویدیوشو گرفتم براتون میذارم. الان ولکنم نیستن، همینجا نشستن دور منم میچرخن. خب بچه ها، توی ماه اسفندیم و نتونستیم ماه بهمن و شرایطش رو بهتون توضیح بدم و چی کار باید بکنید توی ماه بهمن. ولی خب الان اسفند ماهه و زنبور داره شروع میکنه به کار کردن. الان هوا خیلی خوب شد و بذار این ویدیو رو برگردونیم. ببینید زنبورا دارن پرواز میکنن و داریم نگاه میکنیم، میبینیم شروع پروازشونه. فعلا دارن میرن بیرون، داخل نمیان که من ببینم اینا گرده میارن یا نه. اگه گرده بیارن یعنی شروع تخم‌ریزی انجام شده. اگه دیدیم توی این کندو دارن گرده میارن و میبینیم که گرده هستش یا از زنبور میبینیم داره آب میخوره، ببینید که زنبور شروع تخم‌ریزی کرده. ولی الان چیزی رو نمیبینم. بذار جلوی این کندو رو هم برم ببینم. بذارید نه، فعلا گرده ای رو نمیبینم. چون اگه گرده بیاد خب بچه یعنی تخم‌ریزی ملکه شروع کرده به تخم‌ریزی، چون شهد اومده. ما اینجا بیتمشک داریم، درخت بیتمشکمونه هنوز سبز نشده. اگه سبز بشه یعنی میفهمیم که شروع تخم‌ریزی داریم. فعلا چیزی رو نمیبینم. اونجا هم که یه دونه قمری داریم، ما بهش میگیم یا کریم. ما بهش میگیم یا کریم. خب بچه ها، توی ماه اسفند شما باید یه چند تا نکته رو باید رعایت بکنید. این که بچه ها وقتی شروع به تخم‌ریزی انجام میشه شما باید به زنبورتون خمیر رو بدید، خمیر شیرین. چون منابع عسل رو باید تامین بکنید. اگه دیدید که اصلا بذارید بمونه بهتره، چون خب ما تو فروردین اوج شهد رو داریم ولی خب بارندگی به وجود میاد و شهد رو خالی میکنه، یا اردیبهشت هم همینطور. پس عسل توی کندو بمونه بهتره. اگه شرایطش رو دارید خمیر شیرین بذارید، اگه ندارید پودر شکر بذارید. تو این ماه میتونید پودر شکر و میتونید خمیر شیرین بذارید. مثل همون ویدیوهای قبلی میخواستم برم توی کندو رو نشون بدم که من پودر شکر با پروبیوتیک رو قاطی کردم. بعضی کندوها خوردم، بعضی کندوها مونده و یه دونم داروی کنه بهشون داده بودم، نوار کنه. حالا اون نوارا رو ور میدارم، دوباره میرم با اسید اکسالیک و گلیسرین ترکیب میکنم و میذارم داخل کندو که زنبورامو داشته باشم، اینجوری محافظت بکنم از زنبورام. پس شروع کار شده، شروع اسفنده و باید زنبورامون رو برسیم بهش
داروی کنه 100% بدید. اگه داروی کنه رو همین موقع ها به کندو بدید شما شرایط خیلی مناسبی رو دارید و میتونید زنبوراتون رو حفظ بکنید، میتونید کنه رو کمتر بکنید. چون قبل از تخم‌ریزی اگه کنه کشی انجام بدیم خب میتونه بیماری ها رو توی بهار کمتر بکنه. پس اگه بچه ها میتونید که نه، باید 100% بهش اسید اکسالیک میدید یا هر داروی کنه‌ای که میدید داروی کنه مناسب بدید. بچه ها یه ویدیو دیدم، یکی از بچه ها واقعا ناراحت شدم، میخواستم ویدیو رو آپلود بکنم، دیدم خب کپی رایت داره نمیتونم ویدیو رو آپلود بکنم چون گیر داده بودن که یوتیوب گفته بود که نباید بذاری. ولی اگه تونستم سعی میکنم کپی رایتش رو در نظر بگیرم که بتونید اون دارو رو ببینید که اون دارو باعث شد کل کلونی از بین بره و زنبوراشون نابود بشن. خب این اصلا مناسب نیست. بس بچه‌ها داروهای مناسب استفاده بکنین، داروهایی که تایید شده باشه. این باعث میشه که کندوهاتون سالم بمونن. دیگه چی میتونم بهتون بگم؟ فعلا همین تا دایم برگرده بریم ویدیوهای دیگه تهیه بکنیم. چند تا ویدیو دارم میخوام بسازم. امروز هم هوا واقعا هوای خوبیه و شرایط مناسبه که برای اینکه ویدیو تهیه بکنیم، ویدیوهای خوب بگیریم و شرایط عالی باشه. زنبورام هم تلف نشد توی ماه بهمن، خدا رو شکر تونستم مدیریت بکنم. درسته زنبورام 2/3 از بین رفتن توی دی ماه و آذر ماه، ولی اومدم نوار کنه بهش دادم، یعنی گلیسرین و اکسالیک نوار رو درست کردم توی زمستون به زنبور دادم که هر وقت زنبور نیاز شد میره روش و کنه کشی انجام میشه و زنبورام حفظ میشه. زنبورام حفظ شدن، یعنی با پودر شکر و پروبیوتیک و نوار کنه‌ای که درست کردم زنبورام حفظ شدن. اون دوتا مهمونمونم اون اگه میتونید میبینید مهمونای ماست. سگ گله خطرناکه، سگ گله بگیردتون، چون من یه خیلی تجربه تلخی داشتم نسبت به این. اگه دوست داشتید توی کامنت ها بنویسید در مورد اون تجربه، بنویسم براتون یه ویدیو تهیه بکنم. حتی اون تجربه باعث شد یه استنداپ بنویسم و بفرستم برای یه نفر که اجراش بکنه. خیلی باحال بود و دوستش داشتم، خیلی خوب بود. بچه دمتون گرم، مرسی که هستید. ببخشید یک ماهی نبودم چون واقعا یه شرایط خیلی خاصی به وجود اومد و نتونستم ویدیو تهیه کنم. هم خودم کرونا گرفتم، هم نمیدونم بگم یا نگم. میگم ولی ویدیوهای بعدی در مورد این موضوع صحبت میکنم چون به نظرم اطلاع رسانی بشه این بیماری خیلی بهتره و زودتر اگه این بیماری تشخیص داده بشه خیلی از آدما زنده میمونن. نمیخوام بگم ولی در موردش صحبت میکنم، 100% صحبت میکنم چون خیلی دوست دارم به مردم آگاهی بدم در مورد این موضوع، چون واقعا یه بیماریه که نه درمانی داره نه چیزی، ولی زود تشخیص داده بشه سریعتر درمان میشه. دمتون گرم، مرسی که هستید. تا ویدیو بعدی خداحافظ. حتما بچه ها سوالاتتون توی کامنت ها بنویسید. خداحافظ. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way